راضیه باز تموم کردم شاید اتفاقی سیدی افتاد شاید بمردی اصلا این ظرف خالی بزای بزای بکن راضیه برو بکن من میگم نگفتم من تو برم از آ شاید بسش تا داشه بعضی میخوام بشینی ازم واسه تاثیر داد خدا کی بی غیر از علاوه هیچ کاری نمیکنه دیگه چیو آره همین بود تسمع کو اما چه دیگه بیام تو نه شاید چیو میگم سلام ضربه کنم تاش نشونه تاش میره راضیه برو زعفر چی چیزی زعفر کجا گفتی کجا رفت بالا من میخوام میفهمم یکی زیر بس الله يفكو خلاص هيك خلاص بس انت بنت كده شو انت كويس بعد ما يجي داشت همین طرف با بریم آره بس با راضی گوی گوش نچرد هر کاری کردم زهرا قبول نکرد ترسیده بود گفت من باید اینو حتما ببرم هر چی جلوشو گرفتم یعنی چی کاری نمیخواست بزنش فقط میخواست بره دیگه این اتفاق افتاد زنگ بزنی یه پلیس بهتر می تا یه اتفاق غیبی بیفته تو کو بریم کو بالا بریم همین مستقیم برو مستقیم آره مستقیم نمیدی میبره اپراتور؟ آره فعلا همین همین نزدیکی ها بود با پیاده بودیم
بذار زنگ بزنیم پلیس. گفت نه باید حتما اینو ببرم. حالا موقع اصلا راضی مرد بی ضربه شدید بی. آره ضربه شدید نمیخواستم بزنش، از دستش رفت. موقعی که ما آوردیمش اصلا کلا بیوش بود. نمیدونم دیگه الان مرد یا نه. زیادم شدید نبود. نه به نظرم از اینجا به بعد زاده شده. پیاده شو، یک کم پیاده بریم. وای من این همین مستقیم باید برفتیم. نزدیک همینجاست. همون تو. صافی کاشی با ماشین بریم. خیلی با بریم. نه همین نزدیکی هست. Wait time bir biraz mesela. Wait time. غالی چی اونجا؟ یه لحظه صبر کن غالی. دیروز که ما با زهرا اومدیم اینجا راضی با همین پتو بود. اینگاه خودش راضی است. به نظرم راضی است. دیروز شما با زهرا اومدیم با همین پتو بود. خودشه. زنده است. خودشه. راضی است. راضی است. راضی است. راضی است. راضی. اینو چی کردی؟ راضی است. راضی است. باتونو. بری. راضی است. بری. راضی است. راضی اینو چی کردی؟ راضی. راضی. چی کردی؟ خیلی دونی میری تیکنم. یعنی زرا سیت نگیت میکی؟ چی زرا؟ آه زرا بچی؟ راضی ست بعد چی دو آوازی نخو. یه هم باش بی. چی؟ یو. یه لحظه گوش کن ست الان. چی آوردی تیرو؟ من نمیدونم چی آورده میرم.
فقط دونا زرا زیرم راضیه من چی آوردم بکو لازم ساکو بپا بلش بپا پاینا Oturun. Tabii. Bir ara bakın. خانه Şapat. زرا زیم سلام Batı da mı sayılır? Motorun kasar diye zarabi. نه هیچ شعوری نبی فقط زرابی بیو Bak çesi böyle bu dizi az kömelun kar zara bedbختی. زرا خیشا چه می تا حبسش شدی. نه زرا درامه و نظران در واز بیچم رفتم میشی نه زرا خیلی قسم خیلی گم تو در خود نه بیزازه. در نوازی من رفتم در واز کنار یه چایی برام پیش رفتم داخل اتاق دیدم پسرم ضربه کرد نه اونام نه چی بیده این بحثه تموم کن. لان خدا این بحثه تموم نه کن. آقای جانه خب همیشه چی خواهی بیامون از زیاده نه ایران راضیه تو خود کنم با از همه مشکلاتی ول کنه این برنامه نه این بازده تموم کنه شاید اتفاقی سید بیفته اینو شاید بمردی اصلا این زرد خاله بازای بازده ول کنه راضیه ده ولمو بکو من هیچی نگفتم من رفتم چایی برم از زرا بابا شاید بسیش به اتاق داشته بحثی می قفه شنی ازا مثلا تقصیری داشت خدا چی بی بغیر از زراویو هیچ کاره نبی خب من این فیلم برداری کنه خب اگر هر کاری اول چه و حقت بیره حقت بی چیش بسیش اتاق داشته بحثی بی و بدبخت گناهی شده گمی دام من مگه بوش متاق گمی دا غلط چیزی خوش غلط چه گمی دام من مگه بوش متاق اتفاقی این سید بیفته یه چیز جونه و یه چیز بخرد تو خیلی چه زاوی ده بس کده این مشکلات بس کده سلای رزل دری مردم من گسنه اینا نهارم گسنه مردم راضیه این یه بار این بحث از تموم کده ویل بکن خب تو میرسی چه چی سید که تو میرو خب تو دونستی که میره نه خب چی سید گو گسنمه چی نیست این ماشین بخوام بدم این چی نوردم من اصلا نمیم به دنبال تو چی بخوام من دنبال تسی گم او میرسی چه من یه هیمه یه چی برام سیمال مثلا تو گفتم شاید دوباره ویل چیده بود رفته بوی من مطابیرم رفتم یه چایی برمش که خواهران دنبال تو گمیزان که من روه من دیتینش متو داره وش خوش تو گمیزان که ده متو داره خوش را گمیزان رکوه او مدرک چه او فرایستی تو بسی چه دیه من خیلی برام زندون آقا مو زرا خیلی بریم اصلا اون میوسیم تو بوست گمیزان زنده تک خوه من نگاه چی حال نیا ایا مشکل زرا ایا مشکل ما وست با گمیزان مزن باش ایت مشکلی ندارم بریم بگذار دی بحث تموم کده خوبی آیو ازوره بی یه هموره بی باش بگه خب هر فیلم میگیره و زنده ای تو آقا باید بدونه چی من نظیره خوشاید یه چی من هونمو بزن به نظیره بو خود تو ویه بگه چی نشونت بری کار چیه شاید بدبخت فیلم جورته بود در رفته بود خو یه نیاز 20 سال خلت ایمانه هم مشکلات خشه داره اصلا معلوم نیست ست راز ده ول بکی نام منه بگم واسه ایال تی چی که هیچ ایال نیا الان سی تو مهمنی چی من اویرو خب چی نه نام یکی چی وری ساما پاتایی همه برد سنگ همه چی سر من رتیه اصلا سکو فرض که اصلا زهرا همین کاره چی خب اصلا زهرای کاره ترس از این کار با تو چه فکر مردی ده ول کی بس ده تموم کن بخشش خوه یعنی نکار زرایی بگو شاید کار زهرا بود دیت ما بگو بخش خب الان من نمی‌نی بری آموزا ایبرمه خب او سپرا زرا بگه زرا تیتونی وشردی یا نه اگر نه خب باشم حرفش قبول اگه هاته اگه خب با تاوان چه پس بره خب اگه خود تو مشکلی با من داره بسیش به اتاق حبسش شدینه کامیدان چردش من اتاق من دیدنش من اتاق مندش من چرد مثلا هیچی حالیم نی مثلا نانو میتی کنم مثلا نانو چیم چی کنم اپراتوری راستی گو گمیدن کاله چی آخه آره وش بگو خوشم موره بی هر دوتاشون بودن آن بفرما بعد راستی شکا بفرما همه مگو سیتو دروی کنی من خوشم نگو بودم با ای بوندیمی شما دو نفر کلا با هم بودید
با هم ضرور چلی داخل اتاق درشو بسید. گمبیزان رفت. دسته کو خب من همین نگو. خب من به قرضی گفتم. ای خام الهی به امروز ماج راضیه ای بحث ده تمام کو ده زربس بازاران ده تمام کو دست ول که گوبیدان هم ول که ده خب باید دم گوشه گاوی دان نگرم. بابا قبول رو گزنه ای ما رو. بیا بالا تبون بیا بشی بیا. برو بالا بشی بله گفت که دفت شدی نمیدونم ضربه شدید. این نگفتی دفت میشه نه دفتش نشده بود، فقط برج و سنگ ریخته بود روش و تو هم دورش بیت داده بود. نمیدونم چطوری بلند شد، بسته بود. سنج و برج روش بود، محکم هم با تناب بسته بود. نمیدونم چطوری بلند شد. باس همین بی. همین بی من آوی چه ایرو من آورد نیرو. چه آوردی؟ آم بدرا تاثیر بکن بدرا. روی؟ دیگه چیو؟ آره همینجا بود. همین بیرون منی اویر بیرون. ای بردل چیزن ویدارم. ای همه بردل رتن وی سرام هر چه بی آور نایرو. من دیگه من دروی کنم. من همین بیرون. آره دیگه چی؟ من مطمئنم همین بیرون همه ای رفتم. همین بی همین جا بیخوام مطمئنم. باشه الان بیا بالا. بیا بالا خدا دیش. همین بیرون. آدم اگه من دروی کنم. او تو باید بفهمی کار چیه. باشه میرم تا من کار چی بیا بالا. ای بحث داد تمام خب پیگیر شیم. تو گولم نمیاد. دوباره بازارا بس کنی دوباره نما گمدار پر کی بر شکایت بکنی نه نه من بتیگونسه بیش که اونمونه بیش که از اون نبی غیر به دست از زرا بیارم یه کار زرا ده کاریش کنیسو چی از اون تو دیوونه یا روانی یا بچلو یا موممکو چی آوردی تیرو چی باوری کی تو میرو ها چی چیزی چی باوری کنی من روانی یا من بچلو سلام کو جواب مبره سلام ها پنه چلو مدودی چی آورد تیرو یه چی کی هستن یعنی قبرم بلام روستو بیارم من چی گم چی تو نگو کار زرایی هیچ که از اون نبی یعنی بره دوباره وزیر بلانکو البته ایگو ما کما چی چون میل بیاد طرف کنه وزیر بلانکو نیام تسلامکو من بچلو یا چی بیامکو نه شما چلو بچلو یا میگو سلام ضربه خلق داش نشونه دام چی ایره بیرا راضی بربر اضافه مکی چی که سر ضربه خلق کدوم داری گفته کدوم خلق گومیدانی بود من میخوام میفهمم یه چیزی پس استرام بیوشا بیرا نفهمه اوزو بری سام با تایرنا چی باوری کی چی هستی حرفی باوری کی چی هستی بعد کنه دومر سری برزنه الو زارا
خب زرا بگو کار زرای و کار چیه سلام اگه چی تبغى دينا مش ملا عزو مره و کوچ آقا دونو تي من جسم الورد بك ولا يوم خلاص شفت ما سلام اینجا زرا سخت گفتم بوی از کور معلوم هیچ که هیچ حرفی نداره از گروه معلوم. نزنی گفت سلام ورد مزری میرو یه بار برو تو سساچی توی بیتی کنم بشین ماشی سکو یک باده بکنی فقط یک باده به خیر سسرا بکنی مدونو ست باید بفهمون چی آوردم بکن باید بفهمون چی اون زر بنزه بسرم من تا نه باب رو به زرا بگو باب زرا بگوی فیلم لینن کامل باز سیکنی یه به زرا درجون میه کاسه اپراتور که به هم موقع من رفتم اصلا اینو نبینم دروی که نزنی تنو خب میفهمم چی یه باز زرا سری باید داره خب میبینم شو خب میبینم شو ما چه بزن بله یک بار حرف داشتم مدرو افتاد که ما هیچ حرفی نیستم چی تبغى من درو تموم چی میگم. این تموم چه تمام نکه باید برای بگو کار چیه سرت پرت مکو باید رفت معلوم نیشینم باید برم از زرا بگو باید باش بگو تبغى الو بایزی بینی شیرن چه زرا کنم لای بینی بغیر از این که این نبینی کتلا میشیدی و نمیته چی کنی؟ چه دومت بمانی؟ بغیر از دیش که این نبینی هیچ کار از چه دو؟ نماسا کار جیمه بابا کن راسته بگو جیمه بابا کن جیمه بابا میشم نه چه دیگه تو خود ریش که این نبینی تو چه وقت ریش که این نبینی کار نماسا این کارا کار خطو خب من چه می داخل در خوشی من توی برام و تو رفت آمد تو دیروم بسی سلام زر بخواه خورده بقیه هسته چی؟ من دیروم کن دور یه خلا مت دخا پرده بی تو مدن ده قلبی درم خب باز شردم معلوم نیست کوی جاده سیدم بقیه هم بنا پردن نکن بنا پردن نکن دیوونه یا برام باشه سبا دیونه نیست نماسا خود این کاری ذکرت هر چه بگید باوری کنی زینه کمه درو مداری کار خزارات آقا من نمیزنم میگم. آقا من نمیزنم کار زارات کار زارات داره بحث ما چی نوی چی ساشده باید یه چیز بسام چی اصلا نمیسی چی هم بکنم چی بسرش چی چه زرش باوری کنی اون بگو من زرار نزدی خود چیه زیری چی زرش نه تو بگو اصلا چطور رفتی اون اختلاط زرت پرتی کنی من یه لحظه من عشق کنید ازش من نرفت اون دانه میشونه نرم که زیری کنید من دستم نه الان سالی میکنه معلوم میمه به دست تو سالی من میگم تو بیری میگم چی بی بغیر از هیچ خیلی نبی تو ایگام چی حرفت رو باوری این دوست چی باوری کنی این چیز یه سایش برای که رو یافتن یا از اون رد باید به کد درست نیام باش بگم نکوا باید به یه بگوی هر چی تو داشتونه نمیدونم من از اینجا رفته بودم بلش کن دیگرم از اون رو باید بفهمم کار که تو هر چی چی که بود بفهمی نگو چی بگو سلام خدا برای سلام تو خاطر ما گفتی این روان تردوی قضیه خب بهت میشه آرام که نکار چیه؟ باشد خب بیا نه اصلا راستی بیا نه بیرون بکن کارش کن چی باور کنه؟ چی باید بی؟ من رفتم و کسی چه مسی چیزی رو نمیش که نشو برام بیاونه نه باید خود جواب بدی باید بگو تو هفته ری میکن الان ری میکن کلی میکن کردی وقتا من دو دفعه نماندم این درمت زب بر نگاه قبلش عشق ببین طرفای نباید
قبلش ببین. من دیدم قبلش هیچی بدن اونو الان حافظه به دست الان این حافظه ببینی اشغال ببرده بقى إني بيامي ما خد طايرين شام نمردين أكو طاير خمسة بيامي بيامي بعمل لهم عندنا چند بار باشه بیادم برو باش بعمل لهم عندنا الان تریلی سی تو دوباره مرسی بمیگو مخابری ساما پاپا صغیر یه دو من درم سیدم بکن انده. دو تیمارستان بیاد نشون اگه بیدش کنی یک چنین روانیه روانی چنین روانی Hayır, ravani sıçık ravani. Ravani ben yavaş çarkıtıyor. Koyacağım, direkt koyacağım. Direkt bana ne koy? هم همون زابیرم کل من میگونم من زیزه وقتی دیگه نوازه نو دم بسته ام داخل بسته ام زورمون جایی که نشونه دام اونمو بسته بیرم به زود چی کوشاد چی دربت باری چه فکر چی باوری بگو تیمارستان بسته کی نه لا بگو چی باوری من میگونم خب نه بودم چی بی بدش که زارا Cool, Zara, alo. تا اصلا قاعد بابا تیمارستان بسته دید باری وضعیت بابا تیمارستان Vedi da prendere coi sangue. کجا گوشتو Sai da qui sei, da come sai sei? باش کیو Sai da sei. خد خوار زغالي ليش بزني؟ استاد سلامت برو بعد تایم سخت خوار برو زغالي. ما تبيش أقول لك. تو بلون تو آقا من نامه او بیسیتی بیسیتی بعد المريض. جزاء. سلام ولا سلام. من نگوی مسیله ایتنا خصوصی همه بدن نیستن چی بلاست کار خصوصی از آسان یکی بیای بلان سر میبیار آقا بفهم بدون چی منونه دیگه بلان خب اما رفتم الکسی نو باید بگو رئیسی باید بگو اصلا تو چه غلطی کنی اصلا اون نرفتم من فقط یه نمازی رو داخلم بسته یا راضي طبيعي لو خوب روي كل يسيبها خوش روي خب من تاش دارم ممكن بلا چه داخل تو بس نه تا اگه خشم داره باز شد من تاش دارم یک بلا اسم خاطر چی بلا سریو چی آورد دروکن خوش وقت درو من چی از این میونه بی چی میونه بی مرض دارم مرض دریات علی الخشباش نی بعض گوشه کوچ راش کنه ها من تیم بلا که فاهم بله روی این کنه درو بدون دروگه زارا سرش دیو خود ببینید سرش دیو چه بود درو من مرض دارم مرض دارم کو یه را کو خش بله را کو خیشای می افسوس دست داره بیس رو بی همین رسانه را چه آغاز دیگه و گفت میشه بچه یا گفت چه رفتی مسترام و در دومن رفتم و تو دراز و بیرون بریسام و پا گم دست راهی نوم گم تا یه توی برمش در آواز شدم همه چی در آواز شدم دیدم یه چیز کس شدم دمی نفهمشم الان بریسام و پا تا کویم تا بسه یو چی درست باوری اینو چی هست نه تو که میشادی نام یه دونه باشد فیلم نمیاد خیلی نباید من روش بگو بگو یه گوشه من نگیره یه گوشه مای زباله با میگه سیتا با نه باش شانه دست رو شما هم دست دو
مثلا آورد سی سه بتام باست ماتی لیاقتش از بیا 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 آدونی چی تقصیر قطعه آخرش هم میفهمم چپ تبرنده فهم زهرا ده بشیدم زهرا خبر بینیش نیست نه زهرا ده بخصوص کنی چه کنی راستی که بدش کن باردیدم ببره برو برو بشید بخواه توی تیر خرد دادا هیچی نباید کنم